ایران یک نظام چین جو نظام اسلامی یندز ایران قانون اساسی کی علما نا مجتهدین دوکسس بریس بنا چونس سر قرآن نا روایات کنا ایک لفظ آگے پیچھے کا تو ہندوستان چی ایک لفظ چیک چیک ستونزس ده مورد کچکستانت نتس دی اسلامی ایرانی دی انقلاب پوزسنارگنا اسلام نا مطابق مت پیت پی مورد اول پدو ان کی ایرانیت پہ بینک کنی مسئلہ ہو کہ نز نری چنیانو نظر بمیت بلکہ مرجع انگیسی کسل پوینتا اتستانت کی کھونگز کسل بیون سیوت خلاف شرع انزرے و دی مرجع انگیس کا دی انقلابین کھنتان قبولیت پی مرجعین دیانونا چچک آیت اللہ جوادی عاملی فیقپوین ینتز کوی فیق پی کسل پلنگین چک بینگی باریانوک چی کسل بیوننوک. شما تو قبل از انقلاب اونا که سنشون کافی است میدونن وقتی راهپایی ما بودن روحانیون اینا جلو بودن یه عده‌ای هم تو این صحنه ها بودن 3 جا را آتش میزدن بانک ها را آتش میزدن شراب فروشی ها را آتش میزدن سینما ها را آتش میزدن اینا کسانی که سنشون کافی است میدونن قبل از انقلاب راهپیماها این 3 کار بود. بعد از انقلاب شراب فروشی ها 3 قسم شد. یه عده واقعا توبه کردن، یه عده فرار کردن، یه عده رفتن زیر زمین. سینما ها هم 3 قسم شدن. یه عده واقعا توبه کردن، یه عده فرار کردن، یه عده رفتن کنسرت های زیر زمین. اما این بانک ها همچنان به عنوان اسلام مالی موندن، هیچ تکونی هم نخوردن، به صورت مضاربه درست کردن، همون رباست. ما واقعا باور نکردیم حرف خدا را. آیت الله جوادی عاملی فیقبس کسل بینید شاه زمانن چیوت پنه دیانو تسخص لداره انقلابیون سرگب ناندولین یوت تکون نخورده زمین چیز یعنی گل مگل پشک مگل بدیو تغییت کلی فیقبس کسل بینید دیو خلاف شرعین بعنوان مضاربه یا بعنوان کارمزد خلاف شرع بنیوت حتی کسل بین سیوت قرآن انو صریحا ملت فأذنوا بحرب من الله خداوند متعال فیقبنا دی سود زکن کنیس اعلان جنگ بس انزره خدا نے جنگ بس اب انتا پتا سن آیا دی بینگی مسئلہ کی ایرانی گورنمنٹ لیولی کا چھنیوتان و آیت اللہ جوادی عملی فقبس کسل بن خلاف شرع انزره جنگ با خدا انزره اسلامی اینا یا جنگ با خدا انتا نظره دیو چقص آیت اللہ مکارمی شیرازی فقبو کسا قبولیت کسل بن انتا ینچک بایی ها قرض الحسنه‌ای که میدهند قطعا خلاف شرع به این رباخواری آشکاری. چطور علنا این کار میکنه؟ کسی هم چیزی به این بانک ها نمیگه، کسی هم چیزی به این بانک ها نمیگه. خب اسمش قرض الحسنه است، شما 20% از مردم میگه قرض الحسنه. این چه رباخواری است که اسمش قرض الحسنه؟ این یکی از کارهایی است که ما میکنند. گورنمنٹ لیول ایک چھایت پی دی بینک پودول بیت پی دی بینگون قند ان خلاف شرعین و کری فیق پس کسال بینگت گا سوچیگیز نامچور دین سق پا دیوز گا کنچک متون